دوستان برادر अस्सलाम वालेकुम. رئی هستم. خانه آرزو कराटे प्लेयर की बदन खुदा बेआमुर शुद और दफखार आरजू के साथ इंटरव्यू करूँ और गुफ्तनी मतलब ये बुद कि आरजू खस दुनिया रफ्त लेकिन रफ्ता रفتم که برای مادر پدر خو عزت از اونا اضافه کده رفت عزت از اونا امروز روز که است وزیرا مایا از مختلف شعبه های زندگی سیاستدانا مایا دخانه از اونا برای تعزیت کدو مردو خوار انسان عمره لیکن زیاد طایفه والایش که است مایا برای فاتحه که است لیکن این عزت افزایی از طرف دختر شی از طرف آرزو برای کبابش است که امروز روز وزیرا اور مختلف شعبه زندگی سیاستدانا برای تعزیت کدو مایا دیگر شما را من ریکوست کنم که برای مادر پدر که سر باعث عزت تیار شین اور باعث شرمندگی جور نشین دیگر جور باشین. دوستا برادرها السلام علیکم. ماستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل خوش شما را خوش آمدید میگم اور ما امروز موجود هستم در خانه آرزو اور بابیشم ششتن اینجی اور خوارشیم است دیگه گفتم کم درباره آرزو که دزنا گپ دیم که آرزو در خانه چی رنگا بود در خانه چی رنگا بودن اونا اور که تمام رویه زو چی رنگا بود. السلام علیکم. نام شما؟ ما کسی ناهیده هستم خوار کلان آرزو. کلان هستین شما. درباره آرزو بگین که چی رنگا خوی داشته در خانه که است در بازی خو چقدر پابند بود اکتیویتی زور کم زرا بگین برای فالوورا ازمو تاکه گناه خبر شونه که درباره آرزو که است. ویسه خو اسپورتسمن یک همیشه یک خوش اخلاق اور برایت مایندید شخصیت است اسپورتسمن ها لیکن از دان شما میخوایم بشنوم که درباره آرزو شما امروز گفتین. ما کسی میخوایم که برای آرزو از برای آرزو بگم که آرزو در خانه کسی یک بسیار خوش اخلاق ترین از من ازمو کسی او بوده مطلب فیس کارش فول اسمایلی بوده در هر جایی که ما رفته مطلب تر اکسترا اتیتیودی تر نداشته که یا ما مطلب من اسپورتس هستم یا ما کراتی وغیره هستم بس ما باید مطلب الک تریتمنت داده شونه بس اگر از این وجه که ما مطلب اوغران کسی بسیار خوش اخلاق بوده اگر ما تر اوغران سے کنیم کسی یک خوش اخلاق دختر بوده بس امی بنی بازی وغیره وہ کسی زیاد مطلب فوکس بوده که ما کسی دمنی بازی همیشه خوب باشه ما صرف کسی نه باید خوب باشه ما باید که بیست باشه منی توپ باشم تاکه ما صرف نیشنل نه ما اینترنشنل هم کسی برم بازی کنم امزی وجه او کسی دمنی سوشل ایونت سے قضیات شرکت هم نم کردیا که اگه وقتا که ما کویم کردی مطلب یا قزم فلانه جای بوری یا ای جای بوری بس هم زیاده تر وقت و همی گپش بوده که ما مطلب تورنمنت دارم یا ما کسی ترینینگ کردنی هستم بس هم از این وجه ما کسی از مطلب فول فهمیدم شد که بلدیزی چه قص پیشنیت است چه قسمه خایکی پیش ببرن چه قص بلدیزی مهنت کرده رهیه مطلب شوای شاو که است اینجی ما خانه کلان داریم من یزو که است او ترینینگ کرده رهی بود انزو خاطری که است مطلب فول زیاد پیشنیت بود دیگه. اور تعلیم از اونا چه قص بود اسکول خانده بودن؟ که است اسکول همی سرکاری اسکول که است خانده بوده مطلب از اینش کمپلیت کرده بود 10 خوره بس ادمیشن هم گرفته بود برای فرست ایر وغیره خب بس اما دیگه اگزیم وغیره بخیرم داده بود که نداده بود از زیاد من معلوم نیست از این بارا چک ما خانه مالا دسته خب خانه شما الگه اور گای منه خوارا برارا همیشه کم چیزا موشه تو میمه موشه یا اگر یک آدم کراته والا خوب ها هو نشو میده دیگه در خانه از او چیزها که است نه ماشاءالله سی از این لحاظ که بگی چند ما از ناکده کران بودم همیشه باجی گفته در گرد بروز من دور مخوردک نه ایج وقتا مطلب وی ترمو شو نکده که ما شما یک درجه بال هستم یا ما شما کده اسکیلفول هستم مطلب ما از این چیزا یاد دارم شما قد از ما کم زنم مطلب در لیول برابر گپ دین از بینی خبال گپ نزدین خدا شکر که است از این بالا و تربیت هم نشته اور او که است ایج وقت از این بالا مطلب نیگاتیو اتیتیود ایج وقت هم قد از ما نشان نبود نه ما که است همیشه یک
मतलब हैप्पी सिबलिंग्स मो कैसा मंदे صحیح इतना शेयरिंग और केयरिंग मंदे मतलब हमेशा कैसा इमोशनली एक दिगे खुरा मतलब इमोशनली एक दिगे खुर सपोर्ट करे जो अजी वाला ना करे कि मतलब अस्तु या आजमा या सिर्फ प्रॉब्लम या अजू बाशा या सिर्फ प्रॉब्लम अजमा बाशा ना हमेशा शेयर करे और कोशिश करे कि और एक सोल्यूशन कैसे बदल دوستانه رویه بود دخانه که تمام شما کسته دیگه اور چی تم که حادثه شده بود چی شنیدین شما کی خبر شدین اور چی فیلینگ بود دو تم کسته که درباره زی حادثه که شما شنیدین درباره زی حادثه مو کسته مثلا خانه شده بودین خالی اور आता دیگه مو نورمال دیز ولی نورمال روتین کسته نشته وغیره اما تازه کده بس هم کی برار از مجابه فون منا بس هم اونامو که मतलब یک بسیار بد حادثه رخ داده اینجا باید که شما باین بس هم آنو بس ما کسته گفتم मतलब چیکار شده گفته گارزه تر اکسیدنت کنه بس ما بله فون کسته و خاص زو دیتیلز وغیره نگفتم چون که مجی فول سن شدم دیگه ما گفتم मतलब ایج یک ان اکسپکتد اینجا چیز شده بود بس از این بس امزونش دیگه ما جلدی سے روانه شدی هاسپیتال گفتاریا هاسپیتال است بس ما جلدی سے اونجا رسیدی ما صرف آرزو کسته یک جلد کش کردم که بره मतलब از امزو MRI روم کسته درو سن طرف ICU روم درو شیفت میکرد اما صرف یک جلد کزور ماوش کردم بس هم بیخی زیاد دل ما خراب شد بیخی زیاد منتلی ما خود من دیسترب شدم که मतलब یک هستا کلتم و मतलब از اینجی خوشحال بوره از این خوشحال بوره آن چه قصو اور اکسایتد باشه که ما مورم برای بازی کدو اور بس خبر نیه که پیش چی میشه کده زمان فول اکسایتد بودم پورا شاو که است بچاره خواهو نکده بود که کالای خود استری کنم که مازی کار کنم مزو کار کنم کالاش مو جستری مکدم اندم کالای سفیدی کلبشی بس بلده خود تریک سور که است मतलब نیا گرفته تا که मतलब چه قصو من دلی طور پر چه قص خوش بوده نه کی ترکنم که امروز ما تورنمنت مورم دیگه مورم البته ما خود مدزو تیمی جینا بودم لیکن ما کشته मतलब سیبلینگز منه قبل بس ما کسته ای تمام چیزا رو کسته زینا خبر شدم که بیچاره پورا شو چه قص اکسایتد بوده بس لیکن وقتی ما یه گواش نیدی بس ما خود مرفتم اورا که دزو حالت که ماش کدم هیچ باور منه میمات که یمو خوارم است که ما خچ چند روز پیش मतलब اینج مو شیشته بودی نقل و غیره میکردیم خنده مزاق ایج وقت ماش باور میشه ما ده که یمو است بیخی کندیشن چی کست زیاد मतलब خراب بود بس वो چیزا که مو خبرتی که بیچاره که وقت که اکسیدنت کردم मतलब हम साथीش که دختر که خچی بوده او یک بغل که اونا قد موتورسایکل کی پریده بوده چه قسم مردم آمده چی قوم و غیر قوم که تمام آمده یک قسم سیل کده یک ساتیش کی برای هلپ کی یک قسم کوی کده هیچ کس هم پیش نماده که یک دفعه ما می دختر بال کنی امی مریض رکست یک मतलब یک اکسیدنت شده حادثه شده میر بوبری که امی قبل هر کس مفهمه گری خون چی زیاد بوده خون چی خوش بوشنه یا کستا خون بور شده بود خونش منی رگاش جمع مشنه امی شاید بس حالت زی فل زیاد کریتیکل شنه نه شاید بچاو هم نشنه این هر نورمال کس خبر است آید حادثات شده مورد لیکن اور هیچ کس هم پیش شده او را بال نکده ساتی چی قص برای هلپ گفته لیکن هیچ کس هم اور بال نکنه آخر और केस्त बस एगो हम केस्त और दिगा केस्त बाल करके हम पूरा दारिया हॉस्पिटल केस्त रसंदा और की माई तमाम चीज़ खबर शुदम मतलब उफ्तमु द एरिया मतलब अमी हजारटान के वो तरफ मतलब यूनिवर्सिटी है ये जो आजरगो केस्त सामत दरा बस मालूमदार अजंजी केस्त मतलब قوم يزمو هم تيشتنا बस امور की बालों करें شاید که او بچاوم شد که چه خون از او گرم بود د گردش بود خب بلیڈنگ شده بود خون بور شده بود چرا از این وجه ما خبرتی که بلیڈنگ شده چرا که وقتی ما در هسپتال که رفتیم بس امو بیگ و غیرش که ما بود کدی سیل کردیم تم که دکترها که او برده بوده بس امونا خمو یک هسپتال والا یونیفرم داره دست اونا مریضا بس اونا که پهناو کده بوده امو تریکسور چی که امو بیچاره که شاو امو मतलब नया खरीदा بود नौ खरीदा بود और तो खरीद वो दबले तमाम खून के मतलब खून के डब्बे होता है ना अजीज मुफाहमी के खून चलता है बस हम अगर कि वो बाल नो कदा एट द टाइम और द हॉस्पिटल मेरे संदर जी द
در حساب ازنا که او شاید میتونست که بچاو شنه لیکن او که قصدیر که او دبلی روड من هر کس هم ده مطلب سیل که رفته هیچ کس اما قصد انسانیت شو نکده که بدنا ما میر بال کده ببری خو یال ما کس از مردم کس ما چیز بگی ال ما کس کی شکایت کنی نه شکایت کده شو خزیات خوبم نیست نه یک پیغام بدین مردم را در ذریعه چینل از ما که این طرح حادثه که موشه تماشا سیل از حساب انسانیت کسته او رو باید در اسپیتال برسانن تاکه بر وقت طبی امداد ملاو شنه و جانشی بچاو شنه ٹھیک ہے نا بالکل ما کس ذریعه شما میخوایم که این پیغام رو برسونم چاهه او یک دختری عذرا باشه یا یک دختری هر کس باشه دیگر قوم باشه انسان باشه مهم این است که او یک دنه انسان است یک دنه جاندار است یک زنده مخلوق است چاهه او هر کس باشه از واقع آرزو که است ما میخوایم میره در زمرش بگم اگه کس رایی تردیدین پلیز از برای خداوند متعال از برای که شما داخلت هم یگو چیز بردنی هستین او را هلپ کنین हो सकता है بر وقت اگر شما او انسان را او زنده انسان را اگر شما در هسپتال برسونین میتونه که جان از او بچاوش نه جان یک انسان برای فیملی والاش که زیاد مهم است اور اگر اسپیشلی اگر او دمنه یگو سپورتس وغیره باشه ایتر برای اگو دنا مطلب برای ملک و یگو دنا خدمت سر انجام میده او خو جانچ زیاد قیمتی است آن بس از برای مهربانی هر کس که می ویدیو تو اون یا کس می میسیج از من شینده رهی ہے اونا که است ضرور از این بات که است خیر یالی ای خوشوده مخیر که است واپس نمیتنی لیکن از این باید که است مو می سبق را بگیری که چاهی او هر کس کی باشه मतलब वो सबसे पहले वो एक इंसान است एक इंसान را دیگه انسان اگر هلپ نکنه اور کی هلپ کنه بس امور کیستا خدای نخواسته زوالی تر واقع ان شاء الله کی نشنه اگر کی شد هر کس دید پلیز اونا را کیستا مدد کنین بر وقت هسپتال ببرین یرسل نکین از موست از مونی است فقط انسان را بچاو کنین انسان را کیستا بچاو کنین هر زندگی برای خانواده چی برای خوشی مهم است اهم است زندگی هر کس برای فیملیشی اهم است لہذا مردم که است کوتاهی نکنه ای خوشود اور از بات که است خدا نخواسته اگر این طرح حادثه شونه تماشا سیل نکن برادره امور که است فوراً بال کده در اسپیتال برسانن دیگه بابه دیگه ایگو نه بس امی از طرف از من صرف امی میسیج است که در وقت هلپ ای رسیل نکنین که او دختر بچه یا قوم کی است کی کدام قوم است هلپ بسیار که است یک تحفه است که شما میتونین هر کس را بدین برای زی گودن پیسه نمیلگن جی در زی دور که است چون پیسه کم مهم از خاطر ما که است یک قبر گفتم امور که است هلپ کنین بر وقت یک انسان که است جان چی بچاوشن از این که زیاد دیگه شما داخلت خود چیز میتونین قدس خود خوب ببینین هر کس که است یک روز رفتنی است بس امیر که است سامان آخرت کنین ان شاء الله دوستایی بود خواری آرزو اور چقدر آرزو چقدر ارمان در دل خو گرفته آرزو دتای خاک شد اور دعاگو استم که دیگه گوی تر آرزو که استنه تای خاک نشنه از کوتاهی مردم نشنه از کوتاهی باز مو خود مم کوتاهی مو نیچر که موترسایکل یا تر چیز است بله دو پای است और तू मोरी तू खबर नहीं कि एगो कस माए तुर टक्कर मिजना फामिदी तुर ना मिजने लेकिन वो तुर मिजना लिहाजा برای सेफ्टी जान हो ما پیشنا ویدیو خم گفتم که هلمت لازمی است چطور دادای چی میگن شما در باره که هلمت لازمیه سیفتی است اگر در سری آرزو هلمت مبود خو امروز روزو تای خاک نمشود نه هلمت بچاو منه زیاسته دست تو میدم شد پای تو میدم شد نه سر تو بچاو شد سر بسیار یک نازک چیز است دیگه خواره مادره دختره بچه شما رو ما باز در میسیج میدم از طرفی چینل خو یک خو ون ویلینگ نکن تیز رفتاری گریز کن اور موترسایکل که میچلانین هلمت در سر شما باید باشه لانگ ड्राइव که مورین سیت بیلت باید شما بسته کنین که سیت بیلت بسته کدو شما که استانه سیفتی شما است که یه چیزی یک شکلی حادثه شده دیگه بسیار مهربانی شما مو دعاگو استی که خدا آرزو را اور علی جان کی فوت کرده اور دیگه جوانای مو که از دنیا رفته هر کس که مردای مو از دنیا رفته خدا تمام را جنت نصیب کنه
آمین ثم آمین. بسیار مهربانی دوست. همیتر سپورت کده بورین چینل از مور کاظم ولاگ سره. تشکر بسیار از تمام شما.